در پرتو آزمون‌های جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است. تاجیکستان وطن عزیز من، علم فروغ معرفت، تاجیکان آینه تاریخ ملت. در دهه کدوچی ناحیه واسه تحت عنوان پیوند نسل‌ها همایش فرهنگی معرفتی دایر کرده شد. در چارابینی مذکور که با ابتکارات نشریات بلاغت در همبستگی با اتفاق ژورنالیستان تاجیکستان راه اندازی گردید، ادیبان شناخته تاجیکستان دعوت شده اشتراک نمودند. دایر گردیدن چنین چارابینی ها در مناطق جمهوری شهادت از آن است که سیاست فرهنگ پرورانه و فرهنگ دوستانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در تمام کشور عملی می گردد و در برابر آنکه ادیبان و نویسندگان و روزنامه‌نگاران با هم میآیند و اوید با ایجادات خود بحث میکنند، همچنین آنها با نسل نورس صحبت ها میکنند و درک میکنند و تأثیرات حاصل میکنند که خواننده آنها امروز به چی نیاز دارد و چه اثرهایی را مطالعه میکنند. همایش با استقبال گرم اشتراکچیان آغاز گردیده از یکچند خدمت‌های جالب عبارت بود. نمایش کتاب‌های تازه نشر در این گوشه دقت اشتراکچیان را جلب کرد. در احاطه ادیبان برهان منوچهر صاحب شاه جایزه و برنده آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من زاده دهه کدوچی معرفی گردید. همین کنفرانس علمی و ادبی که در اینجا برگزار گشت با تشبث نشریات بلاغت، دوام اون تشبث هایی که جناب عالی میگه، یعنی مقصد این که ملت خودش به خودش شناساندن در کار. ملت باید گذشتهش بدونه. برای چی مثلا در این خدر آزمون ها رو پیشوای ملت تشکیل کرد؟ برای چی مثلا کتاب تاجیکان رو تشکیل کرد؟ برای چی انا حاضر شاهنامه رو تیار کرده ایستن به مردم تقسیم میکنن که ملت خودش رو بشناسن. ما اگر خودمون رو بشناسیم خطا نمیکنیم. مخصوصا نسل جوانی که از قفای هر کس رفته است تاریخش بدون کی از کجا اومده است به کجا میرود، اون خطا نمیکنه. ما امروز دیدیم که چقدر اشتراک کنندگان آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است و همچنین دارنده شاه جایزه آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز ما منوچهر بهروخانوف اینجا هم سخنرانی کردند و هم از ایجادات خود پارچه ها پیشنهاد کردند و این شهادت آن میباشد که پیوند نسل ها ادامه دارد و نسل نورس که امروز در فضای استقلال دولتی به وی میرسد پاسدارنده میراث گرانبهای فرهنگی و باستانی کشوری خود میباشد. در قسمت رسمی همایش که در تالار مجلسگاه مکتب اینترنت خوانندگان با لیاقت دهه کدوچی دایر گردید، با اشتراک آموزگاران مؤسسه‌های تعلیمی حدود این دهات، سابقه‌داران مهنت، نورس‌ها و جوانان، رئیس ناحیه واسه در برآمدشان سهم ادیبان تاجیک را در رشد ادبیات معاصر بیان داشتند. سپس رئیس اتفاق ژورنالیستان تاجیکستان زینت‌الله اسماعیل زاده، شاعر خلقی تاجیکستان علی محمد مرادی، حافظ خلقی تاجیکستان فیضعلی حسنوف که شاگردش برهان منوچهر صاحب شاه جایزه آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من است، ادیبان ناظرجان یادگاری، جانبک اسراریان و دیگر ادیبان عاید رشد ادبیات و سهم آزمون‌های جمهوریوی در بلند برداشتن تربیت معنوی نورسان و جوانان برآمدهای جالب نمودند. در این واقعه 4 کتاب تازه نشر ادیبان تاجیک زادگان دهه کدوچی معرفی گردیدند. معرفی 4 کتاب ویایان و روزنامه‌نگاران از جمله ناظرجان یادگاری، حسن زاده، اینچنین جانبک اسراریان و کابولوف دایر گردید که آنها تاریخ این منطقه باستانی کشور را برای جهانیان معرفی میکنند. در پرتو دستور و هدایت‌های رهبریت عالی مملکت آید به آنکه ملت تاجیک ملت فرهنگی است و تمدن آفر است، با وجود آمدن کتاب‌های نو و بازگو کننده صحیفه درخشان تاریخ ملت تاجیک از آن شهادت می‌دهد که نسل نورس ما هم که امروز در پرتو آزمون‌های جمهوریوی با کتاب و معرفت و عالم دانش راهی گردیدند، معلومات فراوانی را درباره تاریخ کشور عزیز خود پیدا میکنند. امروز یک روزی بود که مردم از شاعران گذشته کدوچی، غایب سفرزاده، شاه مظفر یادگاری و نویسنده ممتاز رضا مردان یادآوری شدند.
خیلی خوب است که در این رئیس نویه شخصی خیلی معروف پرور جمشید شریفزاده اشتراک داشتند و من گمان میکنم که این برای خوانندگان مکتبی حدود نویه حدود جماعت میرزا علی ویسوف بسیار یک درس کشاد بر این بود و بابت تشبس های اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری ترکستان در مسئله فروغ صبح دانایی در مسئله رو آوردن به تاریخ ملت برای تربیه معنوی این مردم برای تربیه معنوی خوانندگان مکتب کمک کلان می‌رسد. نخواهم بی وطن باشم نخواهم بی وطن باشمی. در همایش اشتراکچیان آزمون‌های جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است از اشعار ادیبان تاجیک شعرها قرائت نمودند. در قسمت مکافات سپاری ها از نام نشریات بلاغت و اتفاق ژورنالیستان تاجیکستان و فعالان مجلس سپاسنامه ها تقدیم کرده شدند. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید